ساعت 3 صبح بود و چشمم از خیره شدن به صفحه گوشی داشت میسوخت. تنها نور آبی موبایلم بود که روی صورتم افتاده بود. داشتم یه مرحله سخت از بازی رو میرفتم که یهو یه صدایی شنیدم، یه صدای آواز زنونه غمگین ولی دلنشین بود، از پنجره باز میومد تو. کنجکاو شدم و بازی رو ول کردم و رفتم کنار پنجره. پایین توی کوچه یه زن با لباس بلند و سفید ایستاده بود، با اخم به ساختمون ما نگاه میکرد. صورتش تو تاریکی معلوم نبود ولی صداش انگار داشت منو هیپنوتیزم میکرد. ناخودآگاه شروع کردم به زمزمه کردن باهاش. یه حس آرامش عجیبی داشت. گوشیمو برداشتم که ازش فیلم بگیرم و برای دوستم سارا که خونشون طبقه پایین آپارتمان ماست بفرستم، ولی همون لحظه خودش زنگ زد. صداش وحشت زده بود. گفت نرگس اون صدا رو میشنوی؟ باهاش نخونی ها، هر کی باهاش هم صدا بشه. یهو گوشی خاموش شد. حرفش نصفه موند. یه چیزی تو گلوم شروع کرد به لرزیدن، انگار تارای صوتیم داشتن از جا کنده میشدن. میخواستم جیغ بزنم ولی نمیتونستم. دستمو گذاشتم رو گلوم و حس کردم پوست زیر انگشتام داره پاره میشه. چشمم افتاد به انعکاس خودم توی شیشه پنجره. از دهنم به جای صدا خون فواره میزد. به پایین نگاه کردم. زنه تو کوچه حالا داشت بهم لبخند میزد.